ریحانه خدا رو شکر که اومدی. پول آوردی؟ آره آوردم. احمد چطوره؟ اون هنوز تو اتاق عمله. خدا بهش سلامتی بده، انشالله خوب بشه. آبجی الان کجاست؟ آبجی رو نبینی بهتره، فعلا خیلی عصبانیه. تو فعلا برو خونه و برای احمد دعا کن. آقای دکتر چطوره؟ پسرم حالش چطوره؟ خدا رو شکر. خطر فعلا رفع شده. نگران نباشی. واقعا؟ خدا رو شکر. ما همه تلاشمون رو میکنی که بتونه دوباره راه بره. چی؟ منظورتون چیه دکتر؟ راستش خانم، پسرتون به دلیل تصادف قطع نخاع شدن. ممکنه تا آخر عمرش دیگه نتونه راه بره. چی؟ ولی از رحمت خداوند نباید ناامید بشید. فقط براش دعا کنید. پسرم دیگه نمیتونه راه بره. پسرم دیگه نمیتونه راه بره. این ممکن نیست. پسرم حالش خوب میشه، حالش دوباره خوب میشه. خدایا پسرم دوباره خوب میشه. کمکم کن خدایا خودت کمکش کن. نه دوباره حالش خوب میشه، دوباره راه میره. پسرم حالش خوب میشه، دوباره راه میره. من میتونم. حالش کاملا خوب میشه. خودتو به چه حالی انداختی پسرم؟ سنا حال و روز پسرمو ببین. مریم حتی زحمت نکشید یه بار بیاد دیدنش، ولی زنده‌ای برای دیدن بدبختیمون اومده بود. حتی یه سر پیشم نیومد. فقط پول آورد و از همونجا برگشت. مریم. احمد. مریم. وای خدا لعنت کنه اون مریمو. ببین پسرمو به چه حال و روزی انداخته، ولی بازم داره صداش میزنه، اسم اونو به زبون میاره. مامان. بله جون مامان. مامان قربونت بره. مامان فدات بشه. مریم صدا بزن. مریم صدا کن. میخوام قبل از مردنم ازش معذرت خواهی کنم مامان. نه فقط یه بار بگو مریم بیاد اینجا. پسرم عزیزم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.